به به عجب فیلمی. به به این فیلم قدیمی هم خوب چیزایی بودن ها. سلام چطوری داره تو خوب؟ من MPS هستم. به این ویدیو خوش اومدید. امیدوارم که تو خوب باشه. با یه ویدیو دیگه اومدم که با هم باشیم نگاه کنیم و عشق کنیم. خب ویدیو جدید ما اینه، میخوایم بریم فیلم قدیمی های ایرانی و صحنه دارشو بدون سانسورشو ببینیم. فقط قبل اینکه برسیم فیلم ایرانی های زمان الان و بدون سانسورشو گذاشتم. حتما اونم میتونید برید ببینید، یا الان برید ببینید یا بعد این ویدیو برید ببینید. آره فقط قبل اینکه بریم به ویدیو برسیم حتما کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و ویدیو رو اشتراک گذاری کنید. حرف دیگه نمیونه، تا آخر با من باشید، جایی نرید و برو بریم به ویدیو برسیم. بریم اولیو ببینیم. به به اوه مادرش اومد یا ابوالفضل. اینجا چه خبره؟ خدا مرگم بده، شما چیکار میکنید؟ یه جونوری نم زنبوری چیزی رفته دلواری جونوری فراریش داد. این موشو برای مادرزه خریدم دیگه. انگشتو گذاشتم تو سوراخ مار دارم هی. داداشمون قشنگ تو خونه طرف گرفت دختره رو. داداش مادرش اونجاست. عجله داشت و آخر مادرم اومد و که مصنوعی کاره رو دوباره جور کرد. اسم فیلم رو هم بگیم. این فیلم کمدی یک اصفهانی در نیویورک و فیلم کمدی هم هست. اگه خواستید میتونید کاملش رو برید تماشا کنید. استاد علی نصیریانه. استادم این کاره بوده ها. استاد اصال رفت. ای استاد علی نصیریان. استاد علی نصیریان هم این کاره بود، ما خبر نداشتیم. اسم این فیلم هم آقای هالو بود. آره میتونید برید اینم کاملشو ببینید. قدر نگاه کن، از پشت دوربین نگاه کن ببین این دامن یه قدر بلنده. به نظر من داداش، نظر تو داداش به خاطر یه چیزی دیگه رفتی. اسم این فیلم هم شوهرجون هم عاشق شده هم. داداشمون داشت نظر میداد دیگه، الان نظرش هم قابل احترامه، مهم نیست، نظر داده. دختره رو به کشتن دادی داداش. من این حرفا سرم نمیشه. تو که منو میشناسی، اراده کنم به چه هوا درست بکنم. این خالی میکنی؟ همین حالا من میخوام. چیه شب به چه حالا بابا چه میخواد؟ حالا میخوام. من حالا میخوام. شب چشمم نمیشه. چه غلطی میکنم؟ وای داداجی خیلی خوب بود. دادا جدا از اون چیزه. آره فقط اونجاش گفت اراده کنم بچه رو هوا درست میکنم و اینجا گفت شب چشام نمیبینم میخوام چیکار کنم. دلش میخواست که همون لحظه انجام بده. بابا خب داداش یکی دو ساعت صبر کنی همه چی حل. شب شده و تو هم برو به کارت برس دیگه. بچه میخوای حالا هر چی میخوای. شب میگه چشم نمیبینه میخوام چیکار کنم. داداشمون شلوغ پلوغ بوده. آره. اسم این فیلم هم نقص فنی بود. آره بریم بقیه رو ببینیم. ممکنه هیچ دستم بگیریم راهنمایی کنیم، یعنی دستم بگیریم بزنیم از این ماساژتون. ماساژتون؟ اوه جون قبولش بریم خوش میکنه. اما رو به بالا. رو بالا خوش چشمان که با این اونک اینه کورا شدم کورلی اولی شیللی. اینجا کجاست؟ گودی کمره یا رو بالا کنیم بره. وای عجب بالاتنه. عجب بالاتنه. اونو بزنم کنار جلوی مالش همو نگیره. خیلی خوب جون. الان سب کن کاردید میکنم هست کنیم مرگ تو. ماساژ داره نگیره.
داداشمونم ماساژ خوشش میاد، مثل اینکه ماساژ تبدیل به یه چیز دیگه ای نشه. یواش یواش. اسم این فیلمم مواظب کلات باش بود. آره بریم بقیه رو ببینیم. این بند از سرشونه ببین لازم پایین نینداز اینداز نباید خیسته با خرجی بیدی صاحبش رسید. بیبند اون چشمات نتیسی زنده دار اون که حالا زنه تو نشده دیگه به سونش. شونه چی کردی بزنم تو چشش. نفهمیدم باز تو کار من خانتی کردی داداشمون دوست نداره کسی تو کارش دخالت کنه، بذارید آزاد باشه. آره دلش آزادی میخواد. اسم این فیلمم انتر منتر بود. بریم بعدی. سلام آمیرزا. خیلی خوش اومدین آمیرزا. بفرمایید. در خدمتم اسمت خانم جون. مشرف فرمودین، قدمتون بالای چشم. ولی من که بهتون گفتم چند روز دیگه به من مهلت بدین تا کرایه اتاق رو یه جوری دور کنم. آره مشخصه صاحبونه من خوبیه. کرایه نمیخوام دختر جون. آها تازه اگه پولم بخوای بهت دیدید میدم. گفتم. پس چی میخوای؟ مهر و محبت. اسمت تو که میدونی من چقدر دوست دارم. ایوا خاک بسرم. آمیرزا شما دو پدرم هستین. این ما چی حرفا فکر کردیم چی شد؟ ازت خوشم میاد. تو این دنیا به آدمی مثل من احتیاج داری که حامید باشه و تو رو تر و خشکت کنه. خلاصه یار و یاور میخواد. آمیرزا شما ماشاءالله 4 تا زن دارید. همه اهل محلم عزت و حرمتتون رو دارن. نباید اینطوری چشم و دلتون ما اولش چی فکر میکردیم چی شد؟ شنیدید میگم به کم راضی نیستم. همین بود داداشمون 4 تا زن داره. بابا بسته دیگه چه خبره؟ تا یکی دیگه‌ش هم میخواد بگیره که بشه 5 تا، اونم مستاجرشو. و اولش چی فکر میکردیم چی شد؟ اگه اشتباه نکنم اسم این فیلمم بکنم چند همسری بود. آره دقیق احتمالا همین اسمش. آره تو تموم هست. نبینید تموم شد. همین دیگه، همه رو نمیشد نشون بدی چون نشون میدادیم. آره اسم این فیلمم کنیز بود. بازیگرش هم سعید راد بود اگه اشتباه نکنم. ای سعید الان کجا؟ سعید اون موقع کجا؟ اوه این چهش. آقا نبینید. داداش عروسی کن بعدم. فکر کنم این مردی که داره ویدیو داره میره فهمیده قضیه چیه. برسه یعنی گردن تو زده که رسید. صلوات. معلومه که خدا مرگت میده یعنی. اسم این فیلمم پدر بود. پدر. بله این فیلمای قدیم اون زمان بود که با هم دیگه دیدیم. فیلمای بدون سانسوریشون بود. امیدوارم از این ویدیو لذت کافی برده باشید. فیلمای جدید الان بدون سانسور رو گذاشتم، حتما اونا رو هم ببینید. اون موقع چه راحت بود بدون سانسور، راحت این فیلم‌ها رو میساختن. آره گفتم یه سرم بزنیم به اون فیلم. آره امیدوارم کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید، ویدیو رو اشتراک گذاری کنید و حتما اینستاگرام منم دنبال کنید. عاشقتونم. حرف دیگه نمیمونه. تا ویدیوهای بعد فعلا.